دوستان سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. من مهسا یعقوبی هستم، مدرس زبان کره‌ای و ما قراره که با هم دیگه توی این کانال یوتیوب کلی مباحث مختلف از زبان کره‌ای و خود کره یاد بگیریم و شروعش می‌کنیم از بحث مبتدی و کم کم میایم بالا، بحث متوسطه و پیشرفته و میریم جلو و حسابی می‌خوایم روی آموزش زبان کره‌ای و تقویت زبان کره‌ای در کنار همدیگه به شکل رایگان کار بکنیم. پس همین الان که داری این ویدیو رو نگاه میکنی کانال رو سابسکرایب بکن و زنگولش رو هم روشن بکن که هر وقت پست‌های جدید و خفنی که توی کانال میذاریم اول از همه تو خبردار بشی ازش. خب توی این ویدیو بچه‌ها ما میخوایم شروع بکنیم و یاد بگیریم که چجوری به زبان کره‌ای بنویسیم یا کلمه ها و جملات کره‌ای رو بخونیم. در واقع میخوایم الفبای زبان کره‌ای هانگل رو یاد بگیریم تا با کمک هانگل بخونیم و بنویسیم. نگاه کنیم بچه‌ها، خیلی‌ها که حالا شناختی از روی زبان‌های آسیایی ندارن فکر می‌کنن که مثلا زبان کره‌ای مثلا نوشتارش اینه نقاشی میمونه، اما اصلا اینطوری نیست بچه‌ها. الفبای زبان کره‌ای هم دقیقاً مثل الفبای زبان خودمون، زبان فارسی، حروف صدادار داره، حروف بی صدا داره. اینا رو به هم دیگه وصل می‌کنیم، هجا می‌سازیم، کلمه می‌سازیم و یاد گرفتنش خیلی راحته. اما قبل از این که ما بخوایم شروع بکنیم و الفبای زبان کره‌ای رو یاد بگیریم، بهتره که بریم یه تاریخچه کوچولویی از این زبان با هم دیگه یادش بگیریم و اصلا ببینیم که هانگل الفبای زبان کره چی هست. خب بچه‌ها، من مطمئنم که شما که میخواین شروع بکنین و زبان کره‌ای رو یاد بگیرین حتما سریال کره‌ای دیدین یا آهنگ کره‌ای گوش دادی، حتی شده یه قسمت فقط مطمئنا شنیدین این مدل صحبت کردن، این حرف زدنی که کره‌ای‌ها دارن تو فیلم و سریالا میشنویم، تو آهنگا میشنویم. به چه زبانیه بچه‌ها؟ به زبان کره‌ای هستش. زبان کره‌ای که ما بهش میگیم هانگوگو یا هانگوکمال. خب حالا این زبان کره‌ای رو ما میایم توسط یه سری حروف و با یه سری قواعد اینو مینویسیمش و میتونیم بخونیمش و به این میگیم هانگل، الفبای زبان کره‌ای. پس ما هانگوگو زبان کره‌ای رو توسط هانگل میتونیم بنویسیم و بخونیم که اولین آموزشی که ما توی کانال یوتیوبمون داریم قرار میدیم همین نحوه خوندن و نوشتن هانگل هستش که بچه‌ها یاد گرفتن هانگل خیلی راحته، فقط کافیه که با تمرکز این ویدیو رو ببینین. همین. ببین بچه‌ها، زبان کره‌ای خیلی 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 سال هستش که وجود داره و توی کشورهای شبه جزیره کره ازش استفاده می‌شده، اما برای خودش الفبایی نداشته و نمیتونستن این زبان رو بنویسن یا بخوننش. این فقط میتونستن ازش استفاده کنن، با هم دیگه صحبت بکنن. در نتیجه چه کار میکردن؟ میومدن وقتی میخواستن چیزی رو بنویسن یا بخونن و اینها، میومدن از کاراکترهای چینی استفاده میکردن که خب خیلی سخت بود دیگه. یعنی شما بخوای یه زبانی رو با الفبای یه زبان دیگه‌ای بنویسی خیلی سخت میشه، مشکلات مختلفی ایجاد میشه و اصلا یکی از سختیاش این بود که بچه‌ها همه نمیتونستن برن و زبان چینی یاد بگیرن و این آموزش خوندن و نوشتن که یه آموزش خیلی پایه‌ای هست مختص افرادی بود که پولدار بودن، مثلا اشراف بودن و اینجور افراد فقط میتونستن استفاده کنن و مردم عادی، حالا اون زمان میگیم رعیت پکسان، اونا نمیتونستن خوندن و نوشتن بلد باشن. که بچه‌ها برای حل این مشکل پادشاه سجونگ که بهش میگیم پادشاه سجونگ بزرگ، خیلی آدم محترمیه برای کره‌ای‌ها و به شدت کارهای خیلی خوبی کرده، اختراعات مختلفی داشته و اینها، میاد یه الفبایی رو درست میکنه که مردم عادی پکسان خیلی راحت بتونن همشون این الفبا رو استفاده بکنن و زبان زیبا و شیرین کره‌ای رو بیان با این الفبا بنویسنش و شروع میکنه به اختراع کردن یه زبان جدید. خیلی هم باهاش مخالفت میکنن، چون دیگه اگر همه خوندن نوشتن یاد میگرفتن خب مثلا جایگاه اشراف و یه سری افرادی خود ممکن بود متزلزل بشه، خیلی باهاش مخالفت میشه. به خاطر همین زمانی که پادشاه سجونگ شروع میکنه و میخواد روی این پروژه کار بکنه و کم کم کاراشو انجام میده، میخواد اختراع بکنه، به کسی نمیگه و پروسه ساخته شدن هانگل رو جایی یادداشت نمیکنه، چیزی ازش وجود نداره. الان هم
و دیگه یه بارکی میاد و میگه که آقا اختراع کردم، تموم شد رفت، و توی یک کتابی این رو منتشر میکنه که توش نوشته هر حرف چیه، چجوری استفاده میشه. یعنی توضیحات هنگل رو با کاراکترهای چینی توضیح داده که مردم بتونن یادش بگیرن و ازش استفاده بکنن. که حالا در مورد تاریخ اختراع هنگل توسط پادشاه سجونگ که اینکه اصلا پادشاه سجونگ کی بوده، چه کارهای مهمی کرده، حتما یه پست جدا میذاریم که میتونین کاملتر این رو یادش بگیرین. فعلا بریم سراغ خود هنگل، آموزشش رو با هم دیگه ببینیم. خب اولین چیزی که بچه‌ها من میخوام بهتون بگم و یه سری ابهام ها رو از ذهنتون پاک کنم که اصلا نگران این نباشید که خوندن نوشتن کره‌ای سخته و اینها. میخوام با یه مثال فارسی کارمون رو شروع بکنیم. بچه‌ها نگاه کنین، توی دبستان وقتی که حروف رو داشتیم یاد میگرفتیم، الفبا رو داشتیم یاد میگرفتیم و شروع میکردیم الفبا که یاد گرفتیم و با هم دیگه ترکیبش میکردیم و کلمه میساختیم و اینها، ما یه چیزی رو یاد گرفتیم. چی بود؟ هجا. هجا یا بخش. یادتون میاد هجا و بخش چی بود؟ براتون یه مثال بزنم. بچه‌ها مثلا این کلمه رو ببینید، پا، کلمه پا، پای خودمون که باش راه میریم. خب بچه‌ها پا 2 تا حرف داره، حرف پ و حرف آ، درسته؟ پ و آ رو با هم ترکیب کردم و یک هجا ساختم، شده پا، که این هجای من از قضا معنی داره و یک کلمه معنی دار هست، درسته؟ خب بیا یک کلمه دیگه با هم دیگه در نظر بگیریم. کلمه مثلا توپی که باش بازی میکنیم. بچه‌ها توپ، دقت بکنید، من توی این کلمه، توی این هجا توپ 3 تا حرف دارم، ت، او و پ، درسته؟ که میشه توپ و یه هجا رو برای من ساخته که این هجا از قضا معنی دارم هست و میتونه به عنوان یک کلمه ازش استفاده بشه، درسته؟ اینا همشون یک هجا هن، پا، توپ. خب یه کلمه دیگه با هم دیگه نگاه کنیم بچه‌ها. این کلمه ببینید، مامان، کلمه زیبای مامان. من میخوام اینو بنویسم، اگه یادتون باشه تو دبستان این کار میکردیم، میگفتیم مامان، بخشش میکردیم، درسته؟ کلمه مامان 2 تا بخش داره، از 2 تا هجا ساخته شده. بخش اول، هجای اول ما، بخش دوم، هجای دوم مان. ما و مان با هم دیگه ترکیب شدن و کلمه مامان رو ساختن. درست میگم؟ سخت که نیست. همه اینا رو بچه ما بلدیم، تو دبستان یادش گرفتیم، هر روزم ازش استفاده میکنیم. خبر خوش این که زبان کره، الفبای زبان کره هنگل هم به همین شکله. اگر ما بیایم حروف صدادار و حروف بی صدا رو یاد بگیریم، میایم با قواعد هجاسازی این حروف صدادار و بی صدا رو به هم دیگه وصلش میکنیم، هجا و بخش میسازیم. همین هجا و بخش خودش میتونه معنی داشته باشه و واسه خودش کلمه باشه، میتونه با هم دیگه ترکیب بشه، 2 تا 3 تا 4 تا هجا با هم دیگه ترکیب بشه و یک کلمه جدیدی رو بسازه. مثلا انیون هسیا. اینو هنوز شما نخوندیم ولی بیام بخشاشو بهتون بگم. من اینجا چند تا بخش و هجا دارم. ان، نیون، ها، 세، یو، که ساختن این همه اینو بچه با هم دیگه یاد میگیریم. ان، نیون، ها، 세، یو، انیون هسیو، که ما به عنوان سلام توی فیلم و سریالا زیاد میشنویم و قراره که خیلی خلاصه همینطوری، یعنی فارسی که الان ما هم دیگه بررسیش کردیم، هم حروف زبان کره رو یاد بگیریم، هم یاد بگیریم که چجوری این حروف رو با هم دیگه ترکیب بکنیم و کلمه و هجا بسازیم. پس ما یاد گرفتیم که بچه‌ها اگر ما بیایم حروف صدادار و حروف بی صدا رو با هم دیگه ترکیب بکنیم، دقیقاً مثل زبان فارسی میتونیم هجاهای مختلف به دست بیاریم. این هجاها میتونه خودش معنی داشته باشه، میتونه ترکیب بشه با هجاهای دیگه و کلمه معنی دار بسازه، درسته؟ خب بیایم بچه‌ها حروف رو توی زبان کره‌ای با هم دیگه بررسی بکنیم. بچه‌ها تو زبان کره‌ای ما هم حرف صدادار داریم، هم حرف بی صدا. حرف بی صدا، حروف بی صدا به چه حروفی گفته میشه بچه‌ها؟ مثلا حروف ک، ت، پ، چ.
اینایی که بچه آوا ندارن ما به اینا میگیم حروف بی صدا که تو زبان کره ما کلا 19 تا حرف بی صدا یا تاوم داریم بچه ها. 19 تا هستن کلا. 14 تاشون بچه ها حروف بی صدای تکی هستن و 5 تا هم حروف بی صدای دوقلو داریم که با هم دیگه دونه دونهشون رو بررسی میکنیم ببینیم که چی هستن. حروف صدادار چی بچه ها؟ حروف صدادار حروفی هستن که بچه ها آوا دارن، مثل ا، او، او. نگاه کنید یه سری آوا دارن، ما به این حروف میگیم حروف صدادار، حروف مائم. حروف مائم بچه تو زبان کره کلا 21 هستش. کلا ما 21 حرف صدادار داریم که از این 21 حرف صدادار بچه ها 10 تاش حرف صدادار ساده است و 11 تا هم حرف صدادار ترکیبی هستش. یعنی اون حرف صدادار ساده رو با هم ترکیب میکنیم، حرف صدادار ترکیبی میسازیم. درست شد؟ پس چی شد؟ کلا 19 تا حرف تاوم داریم و 21 هم حرف باوم داریم. سرجم 40 تا حرف میخوایم یاد بگیریم. کلا 40 تا حرف کره میخوایم یاد بگیریم که چجوری نوشته میشه، چه صدایی داره و داستانش چه شکلیه و بعد از اون میخوایم یاد بگیریم که این حروف رو با هم دیگه ترکیب بکنیم. پس همین الان اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی، کانال رو سابسکرایب بکن، زنگوله رو روشن بکن، برای من کامنت بذار که آیا این سبک ویدیوها رو دوست داری یا نه و اگر میخوای استایلی بهش اضافه بشم حتما بگو که در جریان باشم و بعد بیا ویدیوی بعدی رو نگاه بکن که میخوایم با هم دیگه شروع بکنیم حروف بی صدا و صدادار رو دونه دونه یاد بگیریم.